بریم با هم ببینیم این کت چرم فوق‌العاده زیبا رو چجوری میتونیم با همه نکاتش به کمک هم دیگه بدوزیم. خب بچه رسیدیم به دوخت. حالا میخوایم دوخت بزنیم. اول اینکه فرق نمیکنه این تیکه ها رو اول تو قسمت کمری به هم دیگه بدوزید، بعد به قسمت عمودی بدوزید، یا نه تیکه های بالا تنه رو جدا بدوزید، پایین جدا و بعد کمری. فرقی نمیکنه، هر دوش درسته. چرم رو با هر چرخی میتونیم بدوزین، چون که این سوال خیلی زیاد بود گفتم اینجا جواب بدم. ببینید وقتی دارید درزای چرم رو میدوزید، این قسمت پشت چرم حالت پارچه‌ای داره، پس در نتیجه براتون مشکلی ایجاد نمیشه. من حتی دختر خودم با چرخ خونگی کت چرم دوخت. فقط زمانی براتون مشکل ایجاد میشه که میخواین دوخت رو بزنید که خود چرم به خاطر حالت چسبندگی و حالت جنسی که داره پایه روش حرکت نمیکنه، که اونم با یه وازلین خیلی راحت میتونید مشکلتون رو برطرف کنید. ببینید حتی منم تیکه ها رو از الگو جدا نکردم، میارم پای چرخ دو تا تیکه به هم دیگه وصل میکنم، بعد به تیکه بغلیش وصل میکنم، بعد جدا میکنم. به محض اینکه اینا رو از الگو جدا کنید احتمال اینکه اشتباه وصل بکنید هست. خب پس من اول تیکه ها رو به تیکه های پایین وصل میکنم بچه ها، بعد میام به تیکه های پهلو وصل میکنم که بتونم دوختای عمودی که میخوام دوخته رو بزنم یک سره باشه. وقتی میخواین تیکه ها رو به هم دیگه وصل بکنین بچه ها، ممکنه که الان چرم من اینطور نیست، ولی ممکنه که وقتی میخواین بذارین زیر چرخ و اول کار شروع به دوخت بکنین، این چرمتون خیلی لیز باشه و حرکت بکنه لایه روی زیری. خب اگه همچین اتفاقی براتون خواست بیفته، میتونید از این چسبای دو طرفه بگیرید. خب مثلا یه تیکه به اندازه 1 سانت 2 سانت اول کار رو میچسبونید که این دوتا فیکس بمونه، شروع به دوخت میکنید جا به جا نشه و بعد ادامه دوخت رو میرید، دیگه مشکلی براتون پیش نمیاد. در مورد چرم من خب این اتفاق نمیفته، چون چرم من اونقدر چرم چیزی نیست که حرکت بکنه. پس الان شروع میکنم به دوخت و بعد وقت با هم دیگه میریم که نکات دیگهش رو هم بهتون بگم. دیدین بچه ها موقع دوخت مشکلی براش پیش نمیاد، چون که پشت کارتون داره. وقتی مشکل پیش میاد که میخوام دوخت رو بزنم. حالا این دوتا تیکه رو اول وصل کنم. خب نکته بعدی اینه که بچه ها گاهی بعضی قسمت ها من میخوام درز رو باز بکنم. خب درز رو باز بکنم، مثلا الان همینجا میخوام درز رو باز بکنم و بعد بیام این تیکه رو به تیکه بغل جلو وصل بکنم، چون اگه این درز خیلی هم ضخیم باشه، چون کار ضخیمیه، خوب وای نمیسه. ولی هر کاریش بکنید این تیکه رو بچه ها هر چقدر اتو بزنید باز دوباره بلند میشه. تنها راهی که دارید اینه که زانفیکس باریک ببرید، بذارید دو طرف درز، بعد درز رو باز بکنید و اتو بزنید. این زانفیکس درز رو به این حالت نگه داره. در غیر این صورت هر چقدر اتو بزنید دوباره این برمیگرده به حالت اولش. من زانفیکس برمیدارم، اتو میزنم، بهتون نشون میدم. خب بچه ببینید منم رفتم اینو زانفیکس گذاشتم دیگه. هر چقدرم دست بکشید بلند نمیشه. در غیر این صورت هر چقدر اتو بزنید این بلند میشه. خب از چسب هم میتونید استفاده کنید، ولی چسب ممکن در سر یکی دو بار مثلا خوشرویی که بره لباستون بلند شه و بعد وای میسه، وقت زیر آستری هی چیز میشه، جا به جا میشه. حالا میخوام بیارم اینو وصل بکنم. ببینید این تقاطع ها خیلی مهمه، یعنی حتما این درز کمری این تیکه با درز کمری این تیکه با هم دیگه چفت بشه. خب الان دیگه میخوام بکنم بذارمش زیر چرخ و این درز رو بدوزم بیام بالا، ولی نگاه کنید اینجا درست رویه چرممه و احتمال اینکه گیر بکنه پایم اینجا و حرکت نکنه هست. من به کمک یکم وازلین اینجا رو به این حالت نگاه کنید چرب کردم که خیلی راحت وقتی که اینو میذارم زیر چرخ از این قسمت شروع به حرکت بکنه، در جا نزنه. در غیر این صورت احتمال اینکه در جا بزنه هست و بعد بقیه کار دیگه چون پشت پارچه است مشکلی براش ایجاد نمیشه. یه سری نکات رو اگر رعایت بکنید توی دوخت چرم بچه‌ها
به راحتی میتونید یه کت چرم خیلی شیک مثل یه کت چرمای بیرون داشته باشین و بدوزین و هیچ مشکلی براتون پیش نمیاد. ببینید این محل تقاطع رو میگم باید حتما توی یک راستا باشه. خب قسمت پایینش رو هم بدوزم. خب بچه وقتی میخواین دوخت رو برید، ببینید من الان قراره درزمو به این سمت بخوابونم و دوخت رو بزنم. این دوخت روی چرم خیلی مهمه، یکی از بهترین قسمت هاییه که چرم شما رو، کاپشنتون حالا بارونیتون رو حالت حرفه‌ای تر نشون میده. وقتی میخوام دوخت رو بزنم به سمتی که قراره بخوابه، مثلا تیکه برش عصایی من باید به سمت وسط جلو بخوابه. خب اون تیکه‌ای که وسط جلو، یعنی این تیکه رو میبرم خالی میکنم، این نه اینو، برای اینکه درزم سبک بشه و وقتی اینو میخوابونم روش و دوختش رو میزنم اونم دیگه پوشیده میشه. پس یکی از درز هام رو ببینیم برش میدم، کم میکنم، سبکش میکنم، اون درزی که قراره به سمتش خوابیده بشه. خب و درز دوم رو به این حالت برمیگردونم و راحت دوخت روش رو میزنم. اگر نه این درز چون خیلی ضخیمه وقتی میخوابونید از روی کار خوشگل نمیشه. پس به این ترتیب دوخت روش هم میزنید. خب بچه بیشتر منظورم توی برش عصایی ها، تو برش عصایی این کار رو انجام بدید حتما. حالا تو برش های دیگه این کار رو انجام ندادین هم مشکل ایجاد نمیشه، چون برش عصایی میخواد بخوابه به یه سمت که خوش فرم وایسه، حتما سبکش بکنین. تو برش های پایین حالا این کار رو نکردین هم مشکل ایجاد نمیشه. بعد برش میگردونم. ببینید الان وقت دوخت روه. خب الان منم که با این راسته دارم میدوزم، چون پایم پایه معمولیه، بهتون بگم پایه های چرم و اینا هم خیلی توی کارتون تاثیر نداره، حتما چربش میکنم. به کمک این چرب کردنه، لیس خورد از دستم افتاد پایین، به کمک این چرب کردنه حرکت کار پیشبرم رو ببینی به راحتی روی کار انجام میدم. من به هلیام وقتی داشت کاپشن چرمش رو میدوخت همینو گفتم تنها کافیه که چون چرخش خونگیه، گفتم کافیه که فقط وقتی دوخت رو میزنید بچه‌ها دوختتون رو هم درشت کنید، خیلی دیگه ریز نکنید که کار خیلی دیگه هی فشرده نشه و طولانی بشه. ببینید با یه وازلین و یه گوش پاک کن حواستون باشه کامل کار رو، مخصوصا توی این قسمت های سینه که گرده و میره داخل، میبینین جمع میشه میره داخل، از دو طرف کار رو کامل بکشید با دستتون، مثل کاسه کردم کار رو، میبینین به این حالت میکنم که بتونم کار رو کامل بکشم و جلو برم دیگه. از اونجا به بعد که دیگه صافه و خیلی هم انحنا نداره دیگه، دوختش خیلی راحت تره. ببینید به همین سادگی میتونید دوخت روتون رو بزنید و برید پایین. یه سری نکات کوچیک داره که اگر اونا رو بتونید رعایت بکنید اصلا دوختش سخت نمیشه و خیلی هم راحته. خب بچه ببینید به همین تمیزی و راحتی میتونید دوخت روتون رو بزنید و این نگران این چربی هم نباشید، خودش جذب چرم. خب بچه میرسیم به دوخت جیب. ببینید من این تیکه پهلو، دومین تیکه برش دارم رو وقتی وصل کردم تا خط کمر بیشتر وصلش نکردم، میبینید از اینجا به بعدش بازه. خب به اندازه 4-5 سانت از خط کمرم میام پایین تر و بعد کیسه جیبام رو میذارم. ببینید کیسه جیبام رو هم به اندازه 5 سانت ابتدای کیسه جیبم رو از جنس چرمم دادم، هر دو سمت رو، برای اینکه اگر دستم رو هی داخل کردم و سر کیسه جیبم بیرون زد آستری دیده نشه. خب به اندازه 4-5 سانت میام پایین، یک کیسه جیب به این سمت میدوزم، به اندازه 4-5 سانت میام پایین، یک کیسه جیب به این سمت میدوزم، میبینی روبروی هم دیگه. اینا رو دوخت میزنم. خب بچه ها دوختم، یادتون باشه من این تیکه رو بلندیش رو 20 گرفتم، در صورتی که دهانه جیبم رو تقریبا میخوام 14-15 بگیرم.
پس یکشو به این سمت کار دوختم، یکشو به این سمت کار. میبینید از بالا هم کار بازه. حالا میام اینا رو میبرم به سمت داخل، خب هر دو رو، و بعد درز همین برشم رو شروع میکنم دوختن. از اینجایی که تا اینجایی که دوخته بودم که هیچی، از اینجا دوخت میزنم به اندازه 1-2 سانت هم میام پایین تر از دوخت جیبم. ببینید الان دوخت لبه جیب من اینجاست، از این دوخت میام به اندازه 1-2 سانت هم میام پایین. فقط باید حواستون باشه که این دوتا دوخت روبروی همدیگه قرار گرفته باشه و وقتی دوخت میزنید درست کنارشون باشه، یعنی این سمت‌تر از دوخت تو باشه. دوباره از پایین جیبم هم همینطور به اندازه 1-2 سانت از پایین جیبم این دوتا رو میذارم کنار هم دیگه، شروع میکنم دوخت میزنم تا پایین برشم. این کار رو انجام بدم. خب بچه 2 تا کیسه جیب رو دوختیم، حالا میاریم کارو میذاریم روی میز. من میخوام الان دوخت روی کار رو بدوزم، در این حال هنوز کیسه جیبا من به هم وصل نکردم و دلم نمیخواد دوخت روی کارم که میخوام بزنم بریده بشه، یعنی یه تا سر جیب دوخته بشه و دوباره بخوام قطع کنم دوباره بدوزم. از یه طرفم باید من زاپاس دوختم رو به سمت سی اف هم بخوابونم. برای همین مجبورم قسمت بالای جیب رو، هم قسمت بالاش رو به این حالت، هم قسمت پایین کار رو به این حالت بچه 2 تا چرت میدم، ببینید برای اینکه راحت بتونه زاپاس دوختم بخوابه به سمتی که میخوام. از طرف دیگه هنوز کیسه جیبامو وصل نکردم، پس چون چرت دادم خیلی راحت میتونم وقتی به جیبم رسیدم 2 تا کیسه جیب رو بچه‌ها بدوزم دوخته رو به سر جیب که رسیدم، کیسه جیب ها رو ببینید از همدیگه سوا بکنم. خب یکی رو بذارم به اون سمت، یکی رو بذارم به این سمت و ادامه دوخت روم رو روی لبه دهانه جیبم برم و بعد دوباره ادامهش رو پایین کار هم برم. اینجوری کیسه جیبم هم بسته نمیشه ولی دوخت رویم هم بچه‌ها ناقص نمیمونه، به خاطر چرتی که دادم. چرت ها باعث میشه که راحت زاپاس دوختم به سمتی که میخوام بخوابه و ادامه دوختش رو بتونم بدوزم. بریم پای چرخ بهتون نشون بدم. ببینیم من الان میخوام دوخت روی این برش رو بزنم و زاپاس دوختم رو به سمت سی اف برگردوندم. خب اولا که حتما کار رو چرب میکنید و شروع میکنم دوخت زدن کار رو. ببینید وقتی دارید دوخت رو میزنید حتما دوختتون رو درجه درشت بذارید، چون لزومی نداره، هم زیباتره وقتی که درجه دوخت درشته، هم ببینید این گوشه پایه کافیه که با خط دوختتون یکی بکنید. با همین یک کار میتونید از بالا تا پایین کار رو با یه دوخت ثابت با یه فاصله مشخص دوخت بزنید و کارتون رو زیبا بکنید. چشمتون رو ببینید بر نمیدارید از روی کار. قشنگ این دوخت رو میندازم کنار پایه تا میرسم به کجا؟ به سر جیب. به سر جیب که رسیدم ببینید یکی سر میذارم به این سمت، یکی سر میذارم به این سمت. خب دهانه جیبم رو با دایی که میشه با دستم کامل ببینید صاف میکنم که هیچ قسمتی از جیبم داخل نمونده باشه و ادامه دوخت روی کارم رو روی دهانه جیبم، روی یکی از قسمت های دهانه جیبم، قسمت پشت نه قسمت جلوی کار ادامه میدم و میرم پایین. به این ترتیب بچه دوختتون دیگه ناقص نمیمونه. نگاه کنید همچنان ادامه میدم دوختم رو روی دهانه جیبم که رسیدم روی یکی از دهانه ها ببینید ادامه میدم دوخت میرم تا پایین جیب. به پایین جیبم که دوباره رسیدم باز دقت میکنم که زاپاس دوختم به سمتی که میخوام خوابیده باشه، به خاطر همون چرتایی که زدیم خیلی راحت میخوابه به این سمت و دوباره ما بقیه دوخت رویم رو چربم میکنم در مدت زمانی که دارم دوخت میزنم دوخت رویه که راحت پایم روی کار حرکت بکنه. یه نفر از دوستان میگفتش که پودر بچه بزنید به جای وازلین برای دوخت روی یه چرم. یه مشکلی که ایجاد میکنه اینه که بچه ها پودر مثل حالت آردی داره و چرم هایی که خلل فرج دارن یعنی برجستگی فرو رفتگی دارن این میره داخل اون و رنگ کارتون رو خراب کنه، ولی وازلین این مشکل هم نداره و خیلی راحت هم بر جذب میشه. خیلی خوب ببینین الان دوختم رو زدم و دیگه خیلی راحت میتونم برگردونم و کیسه جیبم رو بدوزم. الان دوختم از بالا تا پایین یکی شد، یک سره شد و هیچ جا قطع نشد. جیبم رو کیسه جیبم رو حالا میچرخونم به سمت سی اف هم
و دور تا دور کیسه جیبم رو به این حالت میدوزم و کارم رو ببینید کامل میکنم. تیکه هامو ببینید آماده کردیم. تیکه پشت، اینم 2 تا تیکه جلو. هر تیکه ای رو که آماده میکنید تا میکنید میذارید کنار که وقتی همه تیکه ها آماده شد بتونیم بیاریم و همه رو به هم دیگه وصل بکنیم. خب میام سراغ آستری. حالا آستری رو آماده میکنم. اول آستری جلو. آستری جلو همونجوری که یادتونه یه تیکه آستر داشت، یه تیکه سجاف. حالا سجاف من تیکه خورده به خاطر اینکه پارچم کم بود، اما اگر مال شما پارچتون اندازه سعی کنید سجاف رو هم تیکه ندید. سجاف آماده میکنم. این تیکه ساسونم رو میدوزم و این لبه کار رو به لبه سجافم وصل میکنم. توی کت‌ها و پالتوها براتون گفتم که محل وصل آستر به سجاف رو معمولا ما یه نوار رو یا مغزی میدیم. برای چرم معمولا این کار رو نمی کنیم. برای کت‌ها و پالتوهای دیگه این کار میکنیم. این قسمت ساسون رو اصلا انگار نه انگار دست بهش نمیزنم. پس فقط تنها کاری که الان میکنم اول این ساسون رو میدوزم به این حالت و بعد میرم سراغ وصلش به سجاف. خب بچه آستر سجاف جلو رو دوختم، اینا رو میذارم کنار و میرم سراغ آستری پشت. تیکه هاتون رو که آماده میکنید بذارید کنار. بعد دوباره میایم که اسمبلشون کنیم، سرهمشون بکنیم، همهشون آماده باشه. ببینید الان این آستری پشتمه. خب یادتونه گفتم وسط پشت باید یه پیلی بخوره. هنوزم از الگو درش نیاوردم. ببینید وسط پشتتون باید یه پیلی بخوره. از اینجا شروع میکنم این خط رو کشیدن درست کنار الگو. میتونید هم صافم بکشید، میتونید مثل الگوتون بکشید، خیلی فرقی نمیکنه چون ما بعدا دوباره اینو باید بازش بکنیم. خب و بعد اینو سنجاقاشو میارم اینجا میزنم به اندازه 10 تا 20 سانتی بالاش رو با دوخت ریز میدوزید. از اینجا به پایین رو با دوخت درشت میدوزید. دوباره به اندازه 40-50 سانتی پایین دوخت ریز، چون قراره اون قسمتی که دوخت درشته بچه‌ها دوباره بشکافمش. در اصل یه جوری بادخوره، برای اینکه اگر که این پیلی رو ندین احتمال اینکه آستری تو تنتون بکشه وضعیتتون کنه هست. و بعدم که این 2 تا تیکه رو میارم به 2 تا پهلوهای پشت اضافه میکنم. خب بچه میبینید پیلی رو دوختم. این پیلی رو به این حالت ببینید از بالا تا پایین قشنگ باز میکنید، یه اتوی حسابی روش میزنید و پرسش میکنید. فعلا هم این دوختش رو باز نمیکنم تا وقتی که کارم تموم بشه. خب بچه من درزای پشتم دوختم. این قسمت کار رو میتونید از خود چرم یه سجاف بدید برای اینکه قشنگتر بشه. درزای پهلوی آستری رو میذارم، قسمت جلو رو میارم رو قسمت پشت میذارم، درزای پهلو و سرشونش رو که بدوزم دیگه آستر سجاف من آماده است که وصل بشه به کار اصلی. خب بچه میایم سراغ آستین. راستین یادتونه این تیکش رو جدا کرده بودم، دوباره چسبوندم که بتونم آستری رو برم. برای آستری هم فقط 1 سانتی پاس دوخت میذارم. دور تا دور کار رو میبرم. قسمت کار اصلی 3 سانتی پاس دوخت میذاریم، قسمت آستری پایین کار رو 1 سانتی پاس دوخت میذاریم توی آستین. فقط آستین رو دور تا دورش رو میبرم. این 2 تا تیکه رو به پایین آستین هم دوخت میزنم، هم یه دوخت نما روی کار میزنم. برای تیکه بالای آستین هم بچه ها احتیاج به
لایی داریم برای اینکه ایستایی قشنگتری داشته باشه. اگر شما چرمتون لایی نخورده مثل مال من، از لایه‌های سوزنی یا همون لایه‌های مویی میتونید استفاده بکنید. بذارید 2 تا لایه رو زیر، یه لایه کاغذ زیر، یه لایه کاغذ رو، به کمک اون کاغذ اتو بزنید که به چرمتون آسیب نرسه. بچه من که بالای آستینم لایی دادم برای اینکه ایستایی قشنگتری داشته باشه، بهتر وایسه. اگر میتونید این کار رو هم بکنید. یه وقتایی بچه آستین رو میبرید خب و فکر میکنید که پشت و جلوش رو گم کردید، نمیدونید بعد چجوری پشت و جلوش رو پیدا کنید. کافی آستین رو وسط تا کنید. وقتی تا کنید یه آستینی که الگوی خوبی داشته باشه، قشنگ قسمت جلو میبینید نسبت به پشت گودتره، یعنی اینجا الان سمت جلوه، این سمت پشت. وقتی آستین وسط تا بشه به راحتی قابل تشخیصه. خب میرم این قسمت های دم مچ آستین رو هم میارم وصل میکنم و دوخت رویش رو هم میزنم تا بعد بریم سراغ وصل کردن آستین به آستری. بچه برای آماده سازی آستین یه چند تا نکته رو باید حواستون باشه. تیکه بالاش رو که لایی زدم، من از لایی نمدی یا لایی اسلشن استفاده کردم، زدم چسبوندم. این از این. بعد این تیکه پایین رو بچه یادتونه این تیکه قد آستین کم بود، این تیکه رو بهش اضافه کردم، دوخت رویش رو هم زدم و بعد از همون 3 سانت زاپاس دوخت گذاشته بودم پایین کار دیگه، اتو زدم و خط اتوش رو انداختم. آستری رو آوردم وصل کردم. آستری 1 سانت زاپاس دوخت داشت، این 3 سانت، پس بعد 2 سانت ما بینشون فاصله بمونه، همونطور که مونده. از لبه آستین لایه کاغذی رو گذاشتم جایی که آستینم برمیگرده دیگه، لبه آستینمه، به سمت آستین لایه کاغذی رو گذاشتم و اتو زدم. هنوز نکندم کاغذش رو، حتما باید از لایه کاغذی استفاده کنم چون الان نمیخوام این کار کنم. آستین که تموم شد میخوام کاغذش رو بکنم که بتونم بچسبونم لبه کار. وقتی که میخواید آستری رو به آستین وصل بکنید حتما حواستون باشه، چون آستری یه خورده پشت رو نداره و سخته. ببینید الان این سمت آستین من جلوه، وقتی میخوام درز رو وصل بکنم حتما دقت میکنم. ببینید الان این قسمت آستین من جلوه، یعنی وقتی که اینو دوختم به هم دیگه و این اومد روی آستین قرار گرفت، از داخل آستین قرار گرفت، باید سمت جلوش بچه ها هر دو تو یک سمت باشه. میبینید الان هر دو این سمت جلوه، پس به این مسئله حتما دقت کنید. بعد از اینکه شما آستری رو به آستین میدوزید، یه کوچولو ممکنه آستریتون، ببینین الان مال منم همینطوره، به اندازه مثلا نیم سانت از آستینتون آستری میزنه بالا. اصلا به هیچ عنوان این قسمت آستری رو برش ندین. بعضیا میان اینجوری میذارن رو هم، میگن آستریمون یه ذره بزرگتره پس اینجا آستری رو ببرین. نه، همین یه ذره نیم سانتی که بزرگتره کمک میکنه که راحت‌تر و قشنگ‌تر وایسه آستریتون. خب بعد از اینکه به این مرحله رسید، آستین رو برمیگردونم به این حالت و از بالا تا پایینش رو به این حالت لبه آستین آستری رو دوخت میزنم. دوختی که زدم تموم شد، میام بهتون میگم اون موقع دیگه این لایه هم خنک شده، لایه رو میکنیم و برمیگردونیم لبه کار رو اتو میزنیم، لبه کارمون فیکس میمونه و اگر ریزشی داره آستری از همینجا ریزشش پایین میاد. آستین رو آماده کردیم تا بریم سراغ بقیه کار. خب بچه این نکته رو یادم رفت بگم که وقتی که میخواید لبه آستین رو بدوزید حتما از این درز شروع میکنید دوختن، یعنی میاد 2 سمت این درز رو، ببینید این درز رو میارید میذارید کنار هم دیگه چون خیلی مهمه. بعد از اینجا میدوزم میرم به سمت آستری، از اینجا میدوزم به سمت روی کار. الان دیگه کاغذ رو میتونم راحت بکنم، زانفیکس هم خنک شده و راحت کاغذش رو میکنم و آماده است که برگردونم آستین رو. میتونید درزش رو اول اتو کنید خب و بعد کار رو برمیگردونم. ببینید الان لبه کار من دیگه زانفیکس داره، خب چون زانفیکس کاغذی زده بودم دیگه الان لبه کارم زانفیکس داره. کافی ببرم لبه کارم رو یه اتو بزنم. ببینید یه اتو که بزنم این قشنگ میچسبه و فیکس میشه و آستین و آستری به هم دیگه متصل میشه و خیلی آستین تمیز و خیلی خوبی بهتون میاد. دیدین اینجا یک کارو برش دادیم چون پارچمون کم بود، خودش یه مدلم شد. خب بچه یادتونه پایین آستین وقتی خواستیم 3 سانت زاپاس بذاریم بهتون گفتم صاف ادامه ندین، حتما یه مقدار همون بچه یه مقداری که به سمت بیرون ما
گشاد کردن باعث میشه که داخل کارمون ببینیم با بیرون کارمون یکی باشه. اگر شما این کار نکرده بودید، الان قسمت داخلی که تا زدید نسبت به بیرون کوچیک‌تر بود، باعث میشد که روی کارتون چین بیفته. وقتی دارید زانفیکس میچسبونید روی کارتون خورد بیفته. همون یه ذره‌ای که دم مچ آستین به سمت بیرون اون 3 سانت رو گذاشتیم کمک میکنه که لبه کارتون اینقدر تمیز بشه. این از آستینمون آماده شد. من اون یکیشم آماده کنم. درز داخل آستین رو هم اگه خواستید اتو کنید که اتو کنید. آماده برای اینکه بریم سراغ بقیه کار. خب بچه کار من جیب رو کار نداره، ولی این دلیل نمیشه که من بهتون آموزش ندم جیب رو کار رو چجوری. من یه جیب همینجوری بریدم، خیلی هم نافرم بریدم که ببینید هر مدل جیبی که بخواید میتونید برای روی کارتون استفاده بکنید. از چسب 2 طرفه اول استفاده میکنم برای اینکه لبه های جیبم رو بتونم برگردونم به سمت داخل و پاکدوزی کنم. پس اول کاری که میکنید دور تا دور جیبتون رو به هر فرمی که هست از چسب 2 طرفه استفاده میکنید. لبه کارتون رو برای اینکه پاکدوزی کنید کامل برمیگردونید و بعد با فاصله نیم سانت از لبه کار، یعنی لبه کار رو دوخت نمیزنید، یه نیم سانت لبه کار رو فاصله میدین، دور تا دور جیبتون روی دوخت میزنید. این برای اینه که بتونید دور تا دور جیب رو اول تمیز دوزی بکنیم. بعد وقتی میخوایم لبه کار رو وصل کنیم اون دوخت رو میذاریم موقعی که میخوایم به روی یک کار وصل بکنیم. ببینیم به این شکل کامل میتونید دور تا دور کار رو به کمک چسب 2 طرفه پاکدوزی کنیم. میبینید دوخت رو با یه فاصله تقریبا نیم سانتی از لبه کار زدم. حالا میخوام بیارم اینو بذارم روی کار اصلیم و دورش رو دوخته. خب نمیتونم که دوباره سوزن بزنم به کارم چون رد سوزنم میمونه. باز دوباره باید از چسب 2 طرفه استفاده کنید برای ریپ های روی کار. باز دوباره دور تا دور کارتون رو از پشت چسب 2 طرفه میزنید. خیلی چسب 2 طرفه بچه ها توی چرم کاربرد داره. ببینید خیلی راحت چسب زدم و دور تا دور چسب رو میکنم. آماده از هر جای کارتون که شما اینو بذارید اولا ثابت میمونه، حرکت نمیکنه. دوم اینکه خیلی راحت فقط کافیه یه دوخت برید روش بزنید. یه جیب رو کار فوق العاده تمیز، فوق العاده عالی میتونید بدوزید. اینو حالا بذارم روی کار اصلی و حتما جایی که میخواید بذارید و تنظیم کنید که دیگه نخواید هی بچسبونید و بردارید. این قسمت هم که میبینی بچه ها وازلین چون مالیدم یه مقدار چرب شده. حالا میتونم اینو اول تمیز کنم و بعد دوباره بریم کار رو براتون دوخت بزنم. حالا دیگه باید بریم لبه دور تا دور کار رو دوخت بزنیم. خب به غیر از دهانه جیب که باز قراره بمونه و به این ترتیب کار رو به کار اصلیمون چیکار میکنیم وصل کنیم. باز دوباره چون دوخت روی کاره روی چرمه دور تا دور کار رو اول میتونید خیلی راحت چربش کنید. ببینید اصلا دیگه جیب حرکت هم نمیکنه. شما خیلی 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 راحت میتونید این رو به کمک همین چسب 2 طرفه میبینید ثابت نگه دارید رو کار اصلی چون نمیتونید سوزن بزنید دیگه چرم رو و خیلی راحت بدون دغدغه دور تا دور کار رو. حتما هم از نخ رو کار استفاده کنید که کارتون خیلی شیک‌تر و تمیزتر هم بشه و دور تا دور کار رو که دوخت بزنید به این حالت کارتون تموم میشه. یه جیب فوق العاده تمیز، فوق العاده عالی. ببینید با به خاطر 2 تا دوخت دیگه زدین کارتون خیلی شیک و تمیزه. خب بچه ها پارچه‌های ضخیم رو مثل پارچه چرم یا پارچه پالتویی رو حتما باید پلشون رو ترکیبی از پارچه اصلی و آستر بدوزین چون اگه بخواین از خودش بدوزین خیلی ضخیم میشه و چیز خوبی نمیشه. برای دوختن این ببینید من به اندازه 8 سانت در عرض 3 سانت 2 تا مستطیل بردم، یه دونه از آستری یه دونه هم از چرم. بریم پای چرخ بهتون بگم چجوری بدوزین. خب اول آستری رو میذارم روی چرخ و با یه فاصله حدود مثلا یه پای چرخ که تقریبا میشه نیم سانت از لبه کار دوخت میزنم روی آستری به روی چرخ. حالا آستری که پشت رو نداره ولی روی چرخ بچه. ببینید اینو دوخت زدم. خب وقتی دوخت میزنیم برش میگردونیم باز میکنیم از روی آستری دوخته نیش میرن، یعنی درز رو میخوابونم به سمت آستری. خب چرمم رو به این حالت ببینید میخوابونم اندازه عرض
پلی که میخوام بشه تقریبا. خب بعد آسترین رو به این حالت روش میخوابونم تا لبه و بعد آسترین رو به این شکل ببینید برمیگردونم روی چرمم و یه دوخت میزنم روی کار. از سمت دیگه هم دوخت میزنم به این ترتیب. ببینید یه پل خیلی تمیز دارید، در این حال پشتش هم ببینید آستری خیلی ضخیم نیست. به این شکل پل پارچه های ضخیم رو درست میکنیم که خیلی هم ضخیم نشه. خب بچه پلامون رو میخوام وصل کنم. بعد از اینکه پلا رو دوختیم حالا میخوایم وصلشون هم بکنیم دیگه. حتما سر تای پلاتون رو بعد از اینکه دوختین بزنید که اگر ریش ریش شده این ریش ریش ها دیگه از بین بره که دیگه توی کار دیده نشه. خب حالا من با قیچی دالبر میزنم، ولی اگه قیچی دالبرم نداشتین اشکالی نداره، با قیچی معمولی هم میتونید بزنید. برای جلو رو بچه ها این درزی که جیب رو دوختیم ما، درز پهلو، اینجا قرار میدم. کجا؟ به اندازه 2 سانت از درز پهلوم ببینیم میام پایین تر، از درز کمرم 2 سانت میام پایین تر و به فاصله تقریبا 1 سانت از لبه پلم دوخت میزنم. چند بار دوخت رفت و برگشتی برین که محکم بشه دیگه در نره. خب بعد از اینکه اینو دوخت زدم برش میگردونم به سمت بالا، میبینید و لبه کار رو میتونید تا بزنید دوخت بزنید، میتونید اول دوخت بزنید بعدم برگردونید تا بزنید، ولی چون من خیلی ضخیم نیست همینجوری هم میتونم دوخت بزنم. ببینید لبه کارم رو گذاشتم، بازم دوباره چند بار. فقط سعی کنید بچه روی چیز نرید، روی لباس دیگه نرید. ببینید به این ترتیب من الان اضافه نخشم بزنم، پلم رو دوختم روی درز کمرم تو قسمت جلو، اینجا هم جیبمه. این از پل من. 2 تا پلم برای پشت داشتیم تو درز پشت، اون 2 تا رو هم بیدوزم. خب بچه ها ببینین الگوی پشت و جلو رو اومدم از سرشونه چسبوندم به هم. اینجا سرشونه منه، الگوی پشت، الگوی جلو، و یه کاغذ پوستی میذارم روش. ببینین شروع میکنم اینو پوستی کردم. ببینین از کجا پوستی میکنم؟ اول درز سرشونم رو مشخص میکنم. این درز سرشونه من، از سرشونم از سمت حلقه گردنم به اندازه 1 سانتی متر میام جلو اینجا. درست شد؟ این قسمت کار رو هم مشخص میکنم. ببینید درست حلقمه دیگه، مشخص کردم. الان من برش عصایی دارم. شما اگر برش عصایی نداشتین از این قسمت کار به اندازه 10 سانتی متر، از این قسمت کارم به اندازه 10 سانتی متر میرید پایین. من چون برش عصایی دارم بیشتر از این قسمت نمیتونم برم پایین چون میره روی برشم. خب و این رو ببینید به این حالت نگاه کنیم، به اون قسمت 10 سانت وصل میکنیم. اما مال من الان چون برشم برش عصاییه نمیتونم بیشتر از اون برم پایین. به این حالت نگاه کنیم مثل یه اپل، یه ذره از حالت گردم خارج شد، مثل یه اپل که وصل میکنیم به لباس. از این به اندازه یه دونه هم تو دلش با فاصله 1-2 سانت کوچیک‌تر، دوباره یکی دیگه هم توی دلش، یعنی 3 تا از لایه اسلشن یا لایه نمدی. لایه‌ای هستن که بچه‌ها بیرون هست، اگه نخوام که اپل بدم تو کار میتونم استفاده کنم. این لایه اسلشنه که پشتش چسب داره، میبینی یه مقدار ضخیم‌تره نسبت به لایه‌های معمولی یا لایه نمدی. میام از اینا هر کدوم یه دونه الگو در میارم، از این میبرم. قبل از این که بچه‌ها بخوام لباسم رو حلقش درزش رو زیر بغلش رو وصل بکنم و بعد برم آستین، اینو به کار اصلیم
میچسبونم، با اتو میچسبونم که خیلی خوب و صاف وایسه. مخصوصا چرم بچه ها تو قسمت بالاتنش هر چقدر قرص‌تر و محکمتر باشه زیباتره. خب بچه ها ببینین اپولای نمدی هم همینن. اپولای نمدی هم مثل این لایه‌های اسلشنن که 3 لایه روی هم دیگه دوخته شده که بعد ما برای اینکه بتونیم استفاده کنیم باید وسط اول یه برش بزنیم. اونو برای کسایی گفتم که دسترسی به این اپولا ندارم، ممکنه پیدا نکنه. خب از وسط اول برشش میزنم ببینیم به این حالت. بعد به اندازه سرشونم 1 سانت کمتر از 1 سمت، ببینی به اندازه سرشونم 1 سانت کمتر جاشو مشخص میکنم روی اپولا. مثلا سرشونه من 12 و نیمه، من به اندازه 11 میام تو جاشو مشخص میکنم. از این ورم به اندازه هرچی سایزتون بزرگتر باشه میتونید میزان بیشتری برید. به اندازه 10 تا 12 سانت از این ور، 10 تا 12 سانت هم از این ور میریم و به این حالت ببینید به این شکل برش میدم. این در از همین چیزیه که الان من بهتون گفتم میتونید درست کنید. اگر که از این اپولا دم دست داشتین که از همینا استفاده میکنید، اگر نداشتین میتونید از لایه اسلشن یا لایه نمدی هم استفاده بکنید که این رو بچه ما در آخر کار به درز سرشونمون وصلش میکنیم. بهتره که خیلی توی درز آستینتون نره، یعنی اول وصل نکنید بعد بخواید آستین رو وصل بکنید، بذارید آخر کار به سرشونمون وصل کنیم. اینم شد اپول آخر کارمون به جای اپولای معمولی که هست توی بازار. خب بچه اگر از اول کار سجاف آستر کرده بودید پشت رو که هیچ، اگر نه مثل من اول آستر دوختین و بعد تصمیم گرفتین سجاف در بیارین، سجاف رو میارید میذارید روی قسمت، بخوایم ببینیم چقدر از آستر باید در بیاریم برای این سجاف. سجاف رو میارم میذارم رو قسمت آستر، ببینید لبش رو با لبه آستری مماس کردم. خب بعد از اینکه این کار کردم میام دور سجافم رو ببینید با صابون خط میکشم. بهتره که شما از اول تصمیم بگیرین که سجاف آستر کنید یا آستر، چون بعدش باید این کار رو انجام بدین. بهتره که از اول وقتی که این کار رو کردین به اندازه 2 سانت 1 سانت و نیم تا 2 سانت بچینیم بره از آستری کم میکنید. ببینید 1 سانت و نیم اوکیه، یعنی زاپاس دوخت رو از قسمتی که دورریز یادتون باشه هر وقت خواستین یه چیزی رو دورریز کنین، مدلی که مثلا می‌خواین تغییر بدین، زاپاس دوخت رو باید از اون قسمتی که دورریز میشه بذارید. خب حالا بعد میام اینو به اینجا وصلش میکنم. بعد از اینو وصل کردم قسمت پشتم میشه سجاف آستر. هم میتونم همینجوری بذارم دورش رو بدوزم چون اصلا چرم دیگه ریشش هم نمیشه، هم میتونم اینجوری از اینجا شروع بکنم به این حالت دوخت بزنم کار رو تا به این قسمت کار. درست شد که من این مدل رو انتخاب کنم. بعد از اینکه دوختم دو سرشونه های جلو رو سرشونه های پشت جلو رو به هم دیگه میدوزم. بعد میریم سراغ یقه. خب بچه یکی از نکات خیلی مهم در مورد چرم اینه که درز پهلو رو ما بتونیم باز نگه داریم. خب بقیه درزا که روش دوخت میخوره، ما فقط درز پهلو رو دوخت نمیزنیم دیگه. و اگه هر چقدر من اینو اتو بزنم این نمیمونه. یا باید زان فیکس بذارید دو طرف درز، یا کاری که من الان دارم میکنم. ببینید من از لای چسب موارای 4-5 سانتی بریدم، به این حالت میارم میذارمش روی درزم. ببینید به طوری که 1-2 سانت از این ور 1-2 سانت از اون ورم بیاد رو کار اصلیم که بتونه درز رو نگه داره. خب خیلی فرق بین درزی که بازه و اتو خورده و درز پهلویی که باز نمونه، یعنی مثلا جمع بشه، چون درز پهلویی که از زیباترین درز هاست دیگه، کارو خیلی زیبا میکنه. ببینید به این ترتیب حالا چرم من اتو خوره چون لایی داره، اتوش میزنم. خب و بعد اتوی سردم روش میذارم که دیگه ثابت بمونه به این شکل. خب درز رو از بالا تا پایین باز میکنم و لایی میزنم به این ترتیب. این کار رو باید زمانی انجام بدین که دیگه مطمئنید که اندازه کارتون دیگه با بدنتون یکه، یعنی دیگه نمیخواین گشاد کنین، نمیخواین تنگ بکنین کار،
مطمئنین که دیگه همین اندازه رو اوکیید، میتونید این کار رو با درزتون انجام بدید برای اینکه بتونید درزتون رو به این ترتیب باز نگه دارید و کارتون از پهلو خیلی زیباتر بشه. ببینید این الان درز پهلوی منه، میبینید چقدر صاف و تمیز شد، در صورتی که قبل از اینکه اینو اتو نزده بودم و نزده بودم هر کاری میکردم باز پف میکرد درز. خب بچه کار زخیمه، چرم مثل پارچه نیست، یه ذره قلقای مخصوص خودشو داره تو دوخت. نگاه کنیم الان موقع وصل کردن یقه است. در حالت عادی شما هر پارچه‌ای که داشته باشی، حتی پالتو، هرچی زخیم نازک، میایید دور تا دور یقتون رو میدوزین. حالا یا یقه رو میذاریم بین آستر و روی آستر، یا اینکه مثلا حالا روی آستر رو با هم فیکس میکنیم، یقه رو روش سوار میکنیم. خب اما در مورد این کار خب چرم یه ذره بدقلقه و ممکنه کارتون خیلی تمیز در نیاد. چیکار میکنم؟ میام یه دونه از لایه‌های یقه بدون که به هم وصل کنم به قسمت آستر سجاف وصل میکنم، یه دونه از لایه‌های یقم رو میام به قسمت روی وصل میکنم. بعد از اینکه یقه رو وصل کردم، حالا یک سره میام دور تا دور سجاف و یقه رو به هم دیگه وصل میکنم، هم آستر هم سجاف. ببینید من الان یقه رو به قسمت سجاف آستر، یقه رو به کار اصلی دوختم. حالا میام چیکار میکنم؟ حالا میام از دور تا دور کار، ببینید از سجاف پایین سجاف شروع میکنم. بذارم رو هم به این حالت گیره میزنم. نگاه کنید لبه کار رو از لبه سجاف از این پایین شروع میکنم، دوخت میزنم، میام بالا. وقتی رسیدم به یقم باز دوباره نگاه کنید یقرم دوخت میزنم، بعد دور یقرم ببینید به این حالت دوخت میزنم، میرم ببینیم به این حالت دوباره سمت دیگه کار تا پایین، اینجوری دور تا دور کار میزنم به غیر از قسمت پایین کار. خب بچه من حالا اینو دوختم، برش میگردونم. ببینیم تنها حالتی که شما میتونین چرم رو بدوزید و این قسمت کارتون پلکایی نشه همینه، چون اصلا این یقه ما اینطوری نبود که قبل از دگمه خور تموم بشه، تا روی دگمه خور میاد و دگممون رو از 4-5 سانتی پایین‌تر شروع می‌کنیم. مدل یقمون اینجوریه. حالا چون احتمال این داره که این یقه هی بازی بکنه از داخل کار، خب از داخل میام قسمت پایین دوتا یقه رو میذارم رو هم دیگه و یه دوخت روی زاپاس دوختش میرم. ببینید نگاه کنید این لبه دوتا یقه است. خب لبه دوتا یقه رو به این حالت میارم میذارم رو هم، این لبه دوتا یقه است، میارم میذارمش روی هم دیگه و روی زاپاس دوختش قشنگ یه دوخت میرم. این دوخت چیکار میکنه؟ این دوخت یقه شما رو قشنگ ببینید به این حالت ثابت نگه میداره که این یقه هی بازی نکنه. بعدم که میرید دوخت روی کار میزنید. به همین سادگی ببینید یه دونه یقه خیلی خیلی تمیز و بدون پله، حتی بدون پلکانی که چون چرم ممکنه ایجاد بشه برامون دوخته شد. دور تا دور کار رو اول درزش رو باز میکنم، اتو میزنم و بعد دوخت رو میزنم. خب بچه برای دوخت کمربند، البته الانی که من میدوزم کمربند نیست، برای دور یقه است، کمربند رو دوختم. برای دوخت کمربند دیگه نمیتونید مثل پارچه های دیگه بدوزید و بعد برش گردونید، مجبورید اینجوری با این گیره ها نگهش دارید کار رو و شروع کنید از رو دوخت زدن. یه بار با حالا مثلا نخ معمولی میدوزید، یه بارم با نخ روکار، یا اصلا میتونید از اول با نخ روکار، حالا من نخم الان معمولیه، یه بار میدوزم و بعد نخ روکار رو به کار میبرم. به این حالت با کمک گیره و تازه به کمک یه چیز چرم حتما کمرتون رو میدوزید تا انتهای کار. به خاطر زحمت خیلی زیادی که دوخت
بارونی های چرم داره میدونید که قیمت بارونی چرم خیلی زیاده. خب البته خود چرمم اگه چرم خوب باشه قیمتش گرونه، اما زحمت دوختش نسبت به مثلا پارچه خیلی بیشتره، شاید مثلا 4 برابر زحمت دوخته مثلا یه پالتوییه که با پارچه دوخته میشه. بر همینه که بیرون شما مثلا وقتی میخوای چرم بخری باید چند برابر پول یه ترنچ کتی که با پارچه مثلا دوخته شده رو بدید. اما اگر بتونید چرم خوب گیر بیارید، چرمی که مثلا حالا دووم داشته باشه، کهنه نباشه، که حالا اگر زحمت هم میکشه حداقل 1-2 سال براتون کار بکنه، براتون خیلی به صرف است که بارونی چرمتون رو بتونید بدوزید. این گوشه کارم ببینید هم چربش کردم هم میخوام بذارمش بره داخل که بتونم اینجوری بدوزم گوشه‌شو. خب ببینید به این حالت اول یه بار اینجوری میدوزم، یه بارم که دوخت رو میرم هر دو سمت هم بالا رو هم پایین رو دوخت میزنید. خب بچه 2 تا پلم آماده کردم برای روی قسمت یقه. قبل از اینکه یقه رو وصل میکردیم باید میدوختیم، فراموش کردم. الان هنوز 2 تا یقه رو وصل نکردم، خیلی راحت میتونم از اینجا بازش بکنم، به این حالت بذارمش زیر چرخم و بدوزم. جاش کجا باشه؟ ببینید از ابتدای کار به اندازه 6-7 سانت میرید داخل و پلتون رو میدوزین. بهتر بود قبل از اینکه یقه رو وصل کنیم بدوزیم، ولی خب فراموش کردم، اشکالی نداره. حالا شانسی که آوردیم یقه ها رو هنوز به هم وصل نکردیم، میتونیم از این قسمت جدا بریم داخل. حواستون باشه که خود کار رو نگیرید زیره، چون اگر یقه جدا بود براتون خب راحت تر بود. الان چون یقه وصله یکم اون سمت کار وصل میکنیم و بعد بهتون نشون دادم یه چیزی مثل کمربند که سگک ازش رد میشه میاد و این قسمت کار قرار میگیره برای زیبایی. اضافهش رو هم ببینید به چی میاد. خب بچه ببینیم من درز رو دوختم، برگردوندم و تو کردم. ببینید چقدر درز خوب اومده بیرون، میبینید درز چقدر خوب اومده بیرون و موندگاره، هی بازی نمیکنه. ولی این ور رو ببینید، این ور هنوز تو نکردم، درز رو ببینید چجوریه، هی هم اینو اینجوری کنم و تو کنم اونجوری که دلم میخواد نمیشه. چرا؟ چون این ور کار رو همونطور که میبینید ببینید مثل درز پهلو به کمک یه لایی پهن درز رو اول باز کردم اتو کردم، کامل درز اومد بیرون و بعد به این حالت برگردوندم و وقتی دوخته رو هم برم اینجا کاملا قرص و محکم میشه و ایستایی خیلی قشنگی پیدا میکنه. بچه من نکته به نکته دارم بهتون میگم که شما همجوری که جلو میری همه نکته رو باید بشین.
حتما نکته برداری کنید، اینایی که میگم و بنویسید که بعد وقتی میخواین بدوزین حتی کوچکترین نکته رو هم از دست ندید. از درز جلو که بعد چربش میکنم و دوخت روش رو هم میزنم. خب بچه ها، من سایه کمربند دوختم، بعد فهمیدم که دوربین خاموش بوده و مجبورم روی تیکه دوباره بهتون آموزش بدم. مشکل اینجاست که فیلم برداری با دوربین، آموزش با فیلم برداری خورده مشکلات مخصوص خودش داره دیگه. گاهی اوقات یادمون میره که اصلا دوربین رو روشن کنیم. ببینید وقتی میخوام سگک کمربند برای چرم بدوزم، اولا که وقتی کمربند میخوام بدوزیم حتما 2 تا تیکه جدا باشه. مثلا یه تیکه به عرض 12 سانت نگیرید تا بکنید و مثلا کمرتون رو بدوزید. ببینید من 2 تا تیکه که لبه هاشم برگردوندم و چسب زدم دارم کمربند میدوزم. یکی از تیکه ها رو تقریبا 6-7 سانت بلندتر بگیر، اونی که میخواد بره تو سگک و برگرده. الان این تیکه یکی میره تو سگک و برمیگرده. ببینید اون تیکه که میره تو سگک از سگک رد میکنم، یعنی 1 لاش میره داخل سگک و برمیگرده، چون این ضخیمه نمیخوام 2 تا لاش بره داخل سگک. خب و بعد برش میگردونم به این حالت. خب اون تیکه که حالا کوتاه‌تره رو میارم میذارم زیرش به این شکل. ببینید این رفت توی سگک، برگشت و این اومد روش. حالا میتونم لبه کارم رو 1 کوچولو هم تا بکنم به این حالت و دوخت بزنم. ببینید دوخت بزنم از انتهای کار بیام تا نزدیک سگ. مثلا فکر کنید این یک کمربند بلنده، این چربشم بکنم اینجوری بچه ها. چون چرم ضخیمه فقط 1 لاش میره داخل سگک و باعث میشه سگکمون خیلی چیز نشه، ضخیم نشه. وقتی که میخواد به اینجا برسه، این لبه اینم 1 کوچولو ببینین تا میکنم قبل از اینکه برسه به این شکل. از مثلا فکر کنید انتهای کمربند شروع کردم، بعد دوباره میرم سمت دیگه کار. ببینیم با سمت دیگه کار رو از انتها دوباره از انتهای کمربند میدوزم نزدیک این که شد بچه. دوباره لبه اینو چیکار میکنم؟ تا میزنم. فرقی نمیکنه. ببینیم به این شکل اضافه‌شم ببرم. ببینید به این ترتیب فقط بچه ها 1 لا از کمرمون ببینید میره داخل سگکمون. به این شکل نگاه کنید، لایه دوم میاد روی لایه دوم رو میگیره. این میشه کمرمون. چون توی چرم خیلی ضخیمه نمیایم 2 تا لا رو بذاریم داخل سگک رو برگردونیم. خب بچه موقع وصل آستینه، نکته مهم اینه که آستین هم خودش چرمه، هم یه لایه هم خورده، یه لایه ضخیم خورده. خب مسلما من نمیتونم اینجا رو دوخت بزنم و مثلا پارچه کت، پارچه‌های پشمی چینش بدم. چیکار میکنم؟ ببین آستین رو میارم از درز وسط مماس میکنم با قسمت بالای آستین، تاج آستین، اون قسمت سرشونه. این 2 تا نقطه رو مشخص میکنم، اینجا رو و اینجا رو. اینو اندازه میگیرم هر چقدر که هست. از طرف دیگه میرم دور تا دور حلقم رو اندازه میگیرم، ببینم اختلاف آستینم با اختلاف حلقم چقدره. من الان اندازه گرفتم، دور تا دور حلقم اندازه گرفتم، آستینم و دور تا دور حلقه لباسم هم اندازه گرفتم. حلقه آستین من الان 3 سانت از حلقه لباسم بزرگتره. چجوری اینو بیام خورد بدم؟ این اسمش نوار برتله. ببینید نوار برتلو یه نوار شفافه، ممکنه که توی خرازی پیدا بکنید، ممکنه پیدا نکنید. خب اگر پیدا نکردین هم مشکلی نیست. یادتونه قبلا روی این میزا یه رومیزی پهن میکردن، اینجوری حالت شیشه‌ای بود، پلاستیک شیشه‌ای بود. از اونم میتونید استفاده کنین. کجا داره؟ توی پلاستیک فروشی ها هست، متری هم میفروشن. برین نازکشو بگیرین، جنس خیلی ظریف و نازکشو بگیرین که راحت‌تر کش بیاد. من این رو 3 سانت از این قسمت کوتاه‌تر بریدم. اینجای این قسمت آستین من 23 است، باید بشه 20 سانت که 3 سانت از حلقم کوچیک‌تر باشه. اینو میارم میذارم اینجا لبه همین شروع خوردم.
یه کوچولو میکشمش. ببینید الان این 20 سانته، یه مقدار کوچیک‌تره دیگه از این، میبینیم به اینجا میرسه. خب یک کوچولو میکشمش مخصوصا تو این ناحیه که برسه به اینجا. یه دوخت درشت روش میرم. به کمک این دارم چیکار میکنم؟ این قسمت تاج آستینم رو یکم خورد میدم، چون اگه تاج آستین خورد نخوره نمیتونید سوار حلقه بکنیدش. این فقط برای چرم استفاده میشه. چرا؟ به خاطر اینکه چرم خیلی ضخیمه و ما نمیتونیم خوردش بدیم. به کمک این نوار برتل ما میایم اینو خورد میدیم. گفتم اگه پیدا هم نکردیم توی این پلاستیک فروشی ها میتونید از این پارچه های چی بهش میگفتن، سفره های رومیزی شفاف، از اونها استفاده کنی که فقط این کشش شما میخوایم که بتونی یه کوچولو کش بیاد موقعی که داریم دوخت میزنیم. ببین به اندازه 3-4 سانت هم کش بیاد برای من کافیه. بریم بذاریمش پای چرخ. خب بچه ها، نوار برتلتون اگه ارزش زیاد بود، مثلا 1 سانت بود، کمش کنین، نیم سانتش کنین که بالاتر از دوخت آستینتون، زاپاس دوخت آستینتون قرار بگیره که بعد بتونین راحت بشکافینش. ببینید یه کوچولو هم میکشمش موقع دوخت، خیلی هم نکشینش، قرار نیست چین بدیم کار رو. میبینید من یه ذره دارم میکشم تا جایی که میخوام دوخت میزنم. ببینید کار رو الان هنوز وصلم نکردم آستین. قشنگ اون پوفی که میخوام رو به چرمم میده. نگران اینا نباشین، وقتی که با آستین بدوزیمش بشکافیم اینا از بین میره. میرم به وصلش بکنم به آستین. بچه‌ها این قسمت تاج آستین که علامت زده بودم و وصل کردمش به سرشونه، میذارمش زیر چرخ. با اون فاصله اضافه دوخت 1 سانت هم دوختش میزنم دیگه. وقتی 1 سانت دوخت بزنید از نوار برتلتونم رد میشه. چه ببینین آستین رو دوختم، اینم تاج آستین. این چند تایی که خوردای اینجوری رو میبینین، اینا الان خود نوار برتل رو که بشکافم اینا اوکی میشه. ولی ببینین چقدر راحت من خوردش دادم و راحتم وصلش کردم به کار. ممکنه برید خرازی بگید به نوار برتل میخوام بهتون نوارای روبان نیم سانتی رو نشون، اونا هم یه جور برتلن، ولی شما بگین که من برتل شفاف میخوام. اگرم که نداشت که دیگه بهتون گفتم میتونید از همین مشمع هایی که قدیما روی چیز مینداختن، اینم از همون جنسه، فقط نوار باریک حالا هم نیم سانتی داره هم 1 سانتی، وگرنه چیز خاصی نیست. در اصل یه چیز کشداره، یه نوار کشدار شفافه که ما میتونیم به کمک اون حالا بتونیم آستینمون رو چین بدیم. و اگر فکر کردیم با کش هم میتونید این کار بکنید، نه، چون کش خیلی کش میاد، شما نمیتونید کنترلش بکنید و بعد ممکنه که آستینتون خیلی چین بخوره. فتیلش رو بدوزم، پای پلش هم بدوزم. آستینمون بچه‌ها میریم یه اتوی حسابی هم بهش میزنیم و بعد فتیله گذاری و اپل. فتیله رو از کنار همین اپل پنبه‌ای که میخرید میتونید در بیارید. ببینید یه تیکه نمد به اندازه 20 سانت هم باشه کافیه، بیشتر از اون هم نمیخواد باشه. 22-3 سانت هم باشه اوکیه. این نمد رو در عرض 3-4 سانت یا اینکه پارچه‌های نمدی هم میتونید استفاده کنید. از طرف آستین اول میذارم تو آستین، توی زاپاس دوختم دوخت میزنم یه بار، برای اینکه لبه آستینمون خیلی خوش فرم وایسه، مخصوصا تو چرم خیلی مهمه آستین دیگه. میارم یه بار دوخت میزنم، نمیذارم به دوخت اصلی برسه ها. خب بعد برش میگردونم
میبرم پشت کار، ببینیم میارمش سمت سرشونه، یه بارم دوخت از اینجا بهش میزنم. بعد اگه اضافه داشت که اضافهشو میبرم، اگه مثل مال من اضافه هم نداشت که هیچی دیگه. این میره توی بچه حلقه وای میسته، میره تو آستین وای میسته و باعث میشه خیلی آستینتون تو قسمت سرشونه خوش فرم بشه. دیگه وقتی به آخرای کار میرسیم، یه ذره هم کار سنگین شده، هم کار دیگه بد قلقی میکنه، یه ذره با ما راه نمیاد، میخوایم به چرخونیمش، میبینیم مثلا حلقه دیگه یه ذره بد قلق شده. به این حالت ببینید این هم فتیله لبش، که بعد یه دونه هم اپل از همین اپلای پنبه‌ای بهتون گفته بودم میارید میبریم و میدونید که چجوری هم باید ببرید، میذارید لبه کار. باید حتما با وسط سرشونتون اوکی کنید یکی بشه و بعد به لبه آستینتون به این قسمت دوخت بزنید. یه دوخت بستم به اینجا بزنید که بازی نکنه. خب بچه من فیتیله رو قبل از که فیتیله بدوزم نوار برتل شکافتم، فیتیلش هم دوختم. حالا نوبت اپلش. اپل بهتون گفتم چجوری بشوره، فقط حواستون باشه اپل یک سمتش به خاطر لایه لایه‌ای که گذاشته شده، میبینید یه سمتش میبینید این حالت برجستگی لایه ها خودش رو نشون میده، این سمتش نشون نمیده. این سمتش که نشون نمیده رو میذارید به سمت سرشونه. متوجه شدین؟ یعنی این لایه لایه ها از روی کار دیده نشه. اپل وسط تا میکنم، وسطش رو درست میذارم روی وسط سرشونم به این حالت. خب یه گیره هم میزنم و شروع میکنم. ببینید از این گوشه کار شروع میکنم با دست دوخت زدن تا این سمت. بعدش هم یه دونه بستم این قسمت کار میزنم بچه ها. این قسمت کار رو هم با یه بست به گوشه یقه وصلش میکنم. بهتون الان نشون میدم چجوری. اول بذارید این قسمت رو بدوزم. خب بچه ببینید این سمت کار، خب اپل من تا خود سرشونم نمیاد، یه سانت تا 1.5 سانت فاصله داره. من نمیتونم اینو بیارم اینجا بذارم بس بزنم، باعث میشه سرشونه کشیده بشه. یه طرفم میخوام متصل باشه به قسمت یقه، پاس دوخته یقه، که بازی نکنه، هی بر نگرده به سمت آستین. ببینید الان درست توی قسمت سرشونه اومدم یه چند تا بس زدم. خب بعد یه ذره فاصله میدم به اندازه مثلا 3-4 سانت و بعد میارم به سر اپلم وصل میکنم. میبینید این فقط واسه اینه که این بمونه. بچه‌ها میتونید چند بار این کارو بکنید، برید بیایید تا یه نخه، یعنی نگاه کنید یه همچین چیزی میشه، نگهش میداره خب، ولی تو کشش هم قرارش نمیده. به این ترتیب نگاه کنید میام اینو وصل. میتونید زنجیره هم بزنید، یعنی نختون رو به این ترتیب محکمتر و سفت‌تر میکنید، ولی با همین بسته ساده هم ببینید فقط نگهش داره پل رو تو اینجا. اینم از این. حالا بریم آستری رو هم بدوزیم، بعد بریم سراغ آستین دیگه‌مون. برای دوختن آستری هنوز از پایین لباس میتونم بچه‌ها داخل بشم، چون آستر پایین رو هنوز وصل نکردم. خب از پایین لباس بیام رو میز بهتون تو. خب بچه الان این قسمت کار من میخوام آستری تنه رو به آستین بس بکنم. اولین کاری که میکنی بچه حتما از داخل آستین دستتون رو میذارید میکنید داخل و مطمئن میشید که آستریتون نپیچیده. این خیلی مهمه ها. ممکنه که آستری رو بیارید بدوزید به کار اصلی، ولی آستری از داخل پیچیده شده باشه. پس از اینجا از دستم میکنم داخل از آستین، از ابتدای آستین، و نگاه میکنم ببینم آستری نپیچیده باشه. خب الان آستری من نپیچیده و قرار این به این وصل بشه، درسته؟ اینجا رو به اینجا یه سنجاق میزنم، یعنی بالای آستینم و یا پایینش رو، فرقی نمیکنه، یا درز پایینو یا درز بالا. خب البته باید برم آستین آستری رو یه خوردم بدم. فقط بهتون بگم از کجا، ببینید از پایین آستری، از پایین کارم میرم داخل به این حالت برمیگردونم و الان دیگه میدونم آستری کجاست، آستینم کجاست. این الان قراره به این وصل بشه و دور تا دور این رو کامل میتونم به این شکل دوخت بزنم. پس از پایین باید اول یه نقطه‌شو بچه‌ها با یه سنجاق وصل کنی که گیج نشه، حالا یا بالای تاج آستین یا پایین.
بعد از پایین برین داخل و دور تا دورش رو بدوزین. اولم که باید یه ذره خورد بدم بالای تاجو. خب بعد از اینکه بچه‌ها آستینا رو بست کردین دیگه باید پایین کارم ببندی. برای اینکه پایین کار ببندی قشنگ CFتون رو بچه‌ها دوتاشو لبه هاشو میذارید رو هم دیگه و پایین کارتون رو به این حالت ببینید باز میکنی. الان من یه کوچولو پستی بلندی داره، اون یه کوچولو رو ببینی اونم تو قسمت آستری، اون یه ذره رو ببینی میزنم صافش میکنم. بعد از اینکه اینو صاف کردم میرم و بهتون میگم که چجوری باید حالا ببندید پایین کار رو که خیلی تمیز و مرتب بشه. این یه ذره رو بگیرم. خیلی خوب. برای اینکه پایین کارتون رو بچه‌ها بتونید خیلی خوب ببندین ببینیم باید چیکار کنیم. الان من میخوام پایین کارم رو بیام به پایین آسترین وصل کنم، ولی در این حال قلفتی هم بشه. خب اگه اینو وصل کنم دیگه نمیتونم برگردونم. یکی از درزای پهلوتون رو، فرقی نمیکنه درز پهلوی این سمتتون یا یکی از درزاتون رو به اندازه 20 سانت تا 30 سانت باز میکنید. بعد از اینکه کار رو دوختین از همون 20 سانت کل کار رو میتونید برگردید و بعد اون 20 سانت 30 سانت رو میتونید خیلی راحت یا پس‌سوزی کنید یا زانفیکس بذارید چسب بزنید بعد پس‌سوزی کنید. خیلی کارتون راحت میشه. پس اولین کاری که میکنم یکی از درزا رو باز میکنم و بعد کار رو برمیگردونم و پشت و روی کار رو میذارم، یعنی هم روی هم آستر رو میذارم لبه کار رو با فاصله. بهتون میگم چجوری باید بدوزیم. بذارید اینو باز بکنم. چون برای دوخت قسمت پایین میبینید برگردوندم الان کار رو، این آستر اینم روی این کار از لبه کار تا دم سجاف، یعنی کل سجاف رو به اندازه زاپاس دوختی که گذاشته بودیم. مثلا ما 3 سانت زاپاس دوخت گذاشته بودیم، اینجا رو 3 سانت دوخت میزنیم. به خط دوخت سجاف که رسیدیم میریم پایین 2 سانت میریم پایین، بقیه کار رو دور تا دور با 1 سانت فاصله دوخت میزنن. حالا اگه شما 4 سانت پایین کارتون رو زاپاس دوخت گذاشته بودین، اول تیکه سجاف رو 4 سانت دوخت میزنی، به خط دوخت وصل سجاف و آستر به هم که رسیدی میرید پایین، بقیه کار رو با فاصله 1 سانت دوخت میزنیم. به خاطر اینه که ما بچه این قسمت سجاف رو که کاری نداریم چون از جنس پارچه است و مشکلی پیش نمیاد. قسمت آستر رو حتما باید بادخور بذاریم، یعنی چیزی بذاریم که بعدن اگر بخار دادیم به آستر و آستر پلاستیک داره دیگه موادش توش زیاده و خودش رو جمع کرد جایی داشته باشیم برای اینکه این آستر اگر یه ذره کوچیک شد پایین کارمون رو نکشه. پس 1 سانت دور تا دور میرسم، دوباره که رسیدم به سجاف اون طرف یه 2 سانت رو خط سجاف میرم بالا و 3 سانت هم دوخت میزنم لبه سجاف. بریم دوخت بزنیم. خب بچه ببینید حالا که دوختم میبینید اینجا 1 سانت اینجا 3 سانت، این قسمت رو باید خالی کنید. اضافه شد به اندازه همین قسمتی که تا 3 سانت دوختم. ببینید این قسمت رو خالی میکنم. خب زاپاس دوختش چون میخواد برگرده، مخصوصا چرم اینجا زخیمه، اینجا رو هم حتما یه چرتی بدید این گوشه رو. خب حالا کار رو برمیگردونم. از کجا برمیگردونم؟ از همون 20 سانتی که باز گذاشته بودم کار رو برمیگردونم. خب بچه‌ها قبل از اینکه کار رو برگردونم باید از این زانفیکس‌های کاغذی، اگه ندارین زانفیکسیه که ببینید یه سمتش کاغذه، اگر ندارین برید بخرید چون بدون این نمیتونید پایین کار رو پاکدوزی بکنید. ببینید میام لبه کار رو توی قسمت کار اصلی نه آستری، این زانفیکس رو میذارم از طرف زانفیکسش میذارم روی کار، این قسمتی که الان پایین تر از این 3 سانت دوختمه و اتو میزنم این زانفیکس رو با همین کاغذش میچسبونم روی کار اصلی. متوجه شدی؟ اینجوری که خالی کردم بالاتر از این 1 سانت این زانفیکس کاغذی رو با همین کاغذش میذارم و اتو میزنم. اگر اتو زدم براتون از پشت چرم دیگه خیلی راحت میتونید اتو بزنید. بریم پای اتو. خب زانفیکس رو ببینید از سمتی که زانفیکس داره میذارم روی کار و این سمتش که کاغذه به سمت بالا باشه. فقط از این قسمت 3 سانت دیگه اونورتر نباید بذارید چون میخوایم بعدا اتو بزنیم، لازمه که لب به لب این باشه. ببینید اتو رو میذارم. چرا حالا باید زانفیکسمون حتما کاغذی بشه؟ چون الان نمیخوایم از زانفیکسش استفاده کنیم، فعلا میچسبونمش. خب بعد صبر میکنم خنک بشه. وقتی که خنک شد کاغذش رو میکنم و برمیگردونم کار رو. هنوز نمیخوام از کار بعد از روی کار
اتو که زدم میزانی که خواستم و بردم داخل، بعد تازه از آن فیکسش استفاده میکنم و اتو میکنم. متوجه شدین؟ پس الان فقط از قسمت کاغذش میچسبونم. ببینید خیلی راحت هم میچسبه. و بعد خنک که شد حتما بچه کاغذش رو برداریم، چون اگر خنک نشده باشه کاغذش رو برداریم به همه جا میچسبه زان فیکسش. خب به این حالت تا انتها، درست تا همون اون سمت کار، تا جایی که برش زدیم بچسبونم. خب بچه ببینید خنک شد. من یه چند دقیقه صبر کردم خنک شد. بعد از اینکه خنک شد میام قسمت کاغذش رو میکنم. ببینید زانفیکسش دیگه مونده، ولی الان چون دیگه خنکه نمیچسبه اگر به جای دیگه برخورد کنه. حالا میرم کارو برمیگردونم. خب حالا چون میخوام بچه برگردونم، حالا چون میخوام چرم اتو کنم، حتما از زیرش یه کاغذ بذارید. بعد این کاغذ رو بچرخونید بیارید روی کار، با کاغذ اتو میزنید. این یک نکته، هیچ وقت اتو رو مستقیم نمیذارید، با کاغذ بهتر از پارچه است. ببینید وسط کار به اندازه 2 سانت خب گیره زدم که مشخص بشه. چرا؟ چون 1 سانتش رفت توی دوخ، 3 سانت واپس دوخته شدم، 2 سانت بیشتر الان نباید. وسط اتو میزنم میام کنار، چون دیگه کناره های کار 2 سانت نیست، کج میشه میرسه به 0. خب پس از وسط شروع کردم. الان دستم اینجوری میذارم، بعد یکی از این گیره ها رو برمیدارم. خب بیشتر از 2 سانت تا نشه. خب و بعد این کاغذ رو میذارم روی کار. فقط باید مواظب باشین الان درست اتو کنید، چون دیگه زان فیکس داره. وقتی شما اتو کنید اون دیگه میچسبه. خب بلافاصله بعدش اتوی سرد میخواد. الان پیدا کنیم اتوی سردمونو. خیلی خوبه. اونجا بود. حالا اینو میذارم، اینم همون کارو میکنه. ببینید میذارم سرد بشه. خب الان به آستری کار ندارم، ولی بعد از اینکه یک دور اتو زدم پایین کارو، آستریرم به این حالت ببینید میارم میذارم روی کار و حالا یه بارم با آستری اتو میزنم. الان دیگه آستری اومد روی کار، میتونید از روی خود آستری هم اتو بزنید. تیکه به تیکه اینو باید به این حالت اتو بزنید. بلافاصله هم که اتو زدم ببینید پرس سردش میکنم. دور تا دور پایین کارتون بچه ها باید به این شکل بشه. دیدی؟ بیشتر از اینم نباید دیگه تا بزنید، چون دیگه قد کارتون کوتاه میشه. پس من همه کار رو به این شکل اتو میزنم. خب بچه وقتی که از پشت اتو زدم و دیگه مطمئن شدم همه چیز اوکیه، یه بارم از رو اتو میزنم. ببینید به این حالت کاغذ رو میذارم رو کار و یه اتوی حسابی باید پایین کارتون بذارید. ببینید دیگه پایین کارتون قشنگ هم پرس میشه، هم زان فیکسش دیگه چسبیده و هم خیلی تمیز و مرتب. خب بچه زدن جادوگمه روی چرم از اون قسمت های خیلی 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 چالش برانگیزه که منم توی خونمون با اینکه یه چرخ خونگی دارم، همه پارچه ها رو جادوگمه میزنه، چرم و جادوگمه نمیزنه. یا چرم رو باید جادوگمهش رو فیلتافی بدوزید که خیلی راحته، یا اینکه اگر نخواستین فیلتافی بدوزین باید جادوگمه بزنید دیگه. حالا من میخوام بهتون بگم با چرخ راسته چجوری جادوگمه بزنید اگر که پایه جادوگمه نداره راستتون، مثل من که الان پایه جادوگمه ندارم برای یک چرخ راسته. میخوام بهتون نشون بدم چطوری روی چرم با چرخ راسته داره. اولا که باید چربش کنید کارو، چون میخوایم روی خود چرم کار کنیم. و بعد ببینید من با نمیدونم تو تصویر مشخصه یا نه، با خودکار حرارتی مثل یه شکل یه جادوگمه، یعنی یه مستطیلی کشیدم که عرض این مستطیل بچه‌ها میبینید تقریبا 2-3 میله. میبینید مستطیل رو با خودکار حرارتی کشیدم روی این مشخصش کردم. حالا میام چیکار میکنم؟
حالا میام درجه چرخم رو میذارم روی کمترین درجه ممکن. الان مال من یکه، کمترین درجه ممکنش یکه، گذاشتمش روی یک و بعد شروع میکنم بچه ها به دوختن. دوخت ساده دور تا دور این مستطیل رو بچه ها، مستطیلی که الان کشیدم چند دور دوخت ساده میرم. خب فقط حتما باید چربش کرده باشید بچه ها. یک دور نه، چند دور. خب ببینیم الان چند دور رفتم، بهتون نشون بدم. الان به این شکل ببینید چند دور اینجا رو دوخت رفتم. حالا با یه بشکاف یا یه قیچی این رو داخلش رو باز میکنم. بشکاف رو پیدا کنم. اینجاست. خب ببینید داخل این رو قشنگ به این حالت آروم که دوختمون رو نبریم بازش میکنیم به این شکل. الان چی داریم؟ یه جادوگمه خیلی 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 راحت که با چرخ راسته زدیم. میبینید چون دوختمونم خیلی ریز بوده به این حالت دور پارچه چرممون دوخته شده و الان خیلی راحت دگممون از داخلش رد میشه و میتونیم به عنوان جادوگمه ازش استفاده بکنیم به این شکل. دیدین؟ دیگه حتی اگر که پارچه‌های معمولی رو به این روش جادوگمه زدید، مثلا کتش پشمی دارید، این قسمت کار بچه حالا چون چرمه ریش ریش نمیشه، این قسمت کارتون ممکنه ریش ریش بشه. اینو به این حالت برمیگردونید با یه فندک نخای اضافهش رو کامل میتونید بسوزونید و از بین ببرید. ولی حالا این چون چرمه و اینطور نیست دیگه این ریش ریش هم نمیشه. به همین سادگی جادوگمه‌ای زدم که دگمه میتونم ازش رد بکنم و کارم من انجام دادم با چرخ راسته. اینم از جادوگمه کار. خب بچه من جادوگمه هامو زدم، از بالا به اندازه 5 سانت اومدم پایین چون قرار نیست یقه‌مون بیاد رو هم دیگه. از اینجا هم 7 سانت فاصله گذاشتم. از لبه کار 1.5 سانت اومدم تو. طول جادوگمه من تقریبا برای همچین دگمه 3 سانت و نیمه. خب این از جادوگمه که زدیم. حالا من میخوام ادامهش هم یه 3-4 تا دیگه بزنم. دوست دارم پر از دگمه باشه. دگمه هاش خوشگله، ببینید خوشگل میشه کار. حالا برای دوخت این دگمه ها بچه ها، دگمه ها هم دوختشون حالت خاصی داره. نمیتونید هر جور که دلتون میخواد دگمه رو بدوزید چون چرمه. حتما باید پشت دگمه‌تون بچه ها از این دگمه های کوچیک ریز استفاده بکنید برای اینکه نگه داره دگمه‌تون رو. خب اولین کاری که میکنم ببینید جادوگمه هامو باز میکنم اول. خب برای اینکه بچه‌ها جای دقیق دگمه‌تون رو داشته باشید و بتونید دگمه رو بدوزید، ببینید میام از بالا یقم رو یکی میکنم. خب جادوگمه من باز کردم دیگه، جادوگمه بازه. از ابتدای جادوگمه، گوشه ابتدایی جادوگمه سوزنم رو میذارم داخل. خب چون جادوگمه بازه سوزن رد میشه دیگه ازش. و بعد اینجا میشه بچه جای جادوگمه شما. حالا این نخه گیر کرد اینجا میشه جای دگمه شما. خب این رو برمیگردونم میارم به سمت پشت. حالا دگمم رو اینجا میدوزم. دگمم رو وقتی دارم میدوزم همراه دوخت دگمم بچه پشت کار حتما یه دونه از این دگمه های ریز میدوزم، از این دگمه هایی که برای ثابت نگه داشتن جادوگمه است. به خاطر اینکه کار من چرمه و چرم بچه احتمال اینکه سوراخ بشه هست. به این ترتیب نگاه کنید، یعنی از رو دگمم رو گذاشتم، از پشتم این دگمه ریز 4 سوراخ رو گذاشتم که بتونم به کمک اون بدوزم و بقیه کار
دگمه رو میدوزید به همین سادگی.